سلام، من سیاوش میرزایی مهر هستم و اینجا رادیو شمس است. متفکری که در این قسمت به اون خواهیم پرداخت ادوارد سعیده. ادوارد سعید یکی از برجسته ترین چهره های قرن 20 و از بنیانگذاران نظریه پسا استعماری به حساب میاد. در این اپیزود ابتدا شرحی مختصر از زندگی ادوارد سعید رو خواهیم شنید و بعد درباره آرا و نظریات او صحبت خواهیم کرد. ادوارد سعید در 1 نوامبر سال 1935 میلادی در شهر قدس یا همون اورشلیم متولد شد. او نظریه پرداز ادبی، منتقد فرهنگی و فعال سیاسی فلسطینی آمریکایی بود. پدرش محسن سعید یک بازرگان آمریکایی فلسطینی الاصل بود که پیش از تولد ادوارد به قاهره مهاجرت کرده بود. مادرش فلسطینی بود و هر دو از مسیحیان پروتستان بودند. سعید خودش رو یک مسیحی احاطه شده توسط فرهنگ اسلامی میخوند و تا 12 سالگی گاهی در قدس و گاهی در قاهره به سر میبرد. سعید برای ادامه تحصیل به مدرسه مونت هارمون آمریکا رفت و بعد مدرک کارشناسی خودش رو در سال 1955 از دانشگاه پرینستون دریافت کرد. در همین سال برای ادامه تحصیل وارد دانشگاه هاروارد شد و در سال 1964 مدرک دکتری خودش رو در رشته ادبیات تطبیقی اخذ کرد. 3 اثر مهم ادوارد سعید کتاب‌های مسئله فلسطین، شرق شناسی و اسلام رسانه هاست. سعید به عنوان یکی از بنیانگذاران نظریه پسا استعماری شناخته میشه. او شهرتش رو مدیون کتاب شرق شناسیشه که مورد تحسین و توجه دنیای آکادمیک و همینطور حوزه عمومی قرار گرفت و باعث شد که ادوارد سعید بیشتر با این کتاب شناخته بشه. در ادامه با هم متنی رو خواهیم شنید که زحمت پژوهش و همینطور خوانش اون رو سرکار خانم مرجان رستمینیا، پژوهشگر فلسفه، بر عهده داشتند. او به نقد بنیان‌های معرفتی غرب در باب شرق می‌پردازد. به باور او، شرق شناسی دانش مورد نیاز برای قدرت امپریالیسم و مستعمره‌گرایی بوده که در آثار هنری، ادبی، سفرنامه‌ها و تاریخ‌نگاری‌ها بازتاب یافته است. شرق شناسی می‌کوشد تا هم نشان دهد که اروپا چگونه افسانه شرق و شرقیان را ابداع کرد و همین که چگونه این تصویرسازی مانند ابزاری برای سلطه و ایجاد انقیاد مورد استفاده استعمار قرار گرفت. ادوارد سعید از این بحث نتیجه می‌گیرد که در آثار غربی شرق به مثابه قدرتی ضعیف باز تعریف می‌شود. از دید او روشنفکر ناسازگار و مستقل که خواهان تحول و دگردیسی وضعیت موجود است، حتی در خانه خود نیز احساس بیگانگی می‌کند. پس برای آدمی که زیستی بینابین و معلق دارد و بی‌وطن می‌نماید، نوشتن محلی می‌شود برای زیستن. او با نوشتن زنده است. بنابراین اگر کسی از عواقب روشنفکری، جدایی‌ها، تهدیدها و تفکرات آتیش واهمه دارد، از همان آغاز باید ننویسد. اما وقتی نوشت و پذیرفت که در این راه تنها به هویت و فردیت خود متعهد باشد، دیگر جز نوشتن محلی برای زیست او نخواهد بود. نسخه کامل این اپیزود رو میتونید از سایت آکادمی شمسه و همینطور نرم افزارهای دریافت پادکست بشنوید. فقط کافیه عنوان رادیو شمسه رو در نرم افزارهای پادکست خودتون جستجو کنید. ممنون از اینکه با ما همراهید. رادیو شمسه.